پل سزان، مجسمه پل سزان. این مجسمه یه سری خصوصیات جالب داره. البته امروز روز خوبی برای گرفتن فیلم نیست چون که خیلی شلوغه اینجا، بازار کریسمس هست و دقیقاً اومدن همش هم دور برای آقا گذاشتن. پل سزان در واقع کسی بود که از تاثیرگذارترین هاست، یعنی تاثیر از که نداره، تاثیر خیلی زیادی تو هنر مدرن گذاشت و پشتبندش خیلی متاثر از اون روی هنر مدرن کار کردن. من فقط راجع به خود این مجسمه میخوام توضیح بدم. ایس اوکی. به حساب توی این شهر اکسامپوانت در واقع سزان اینجا زندگی میکرده، کارگاهش هست، لوکیشن نقاشیش هست و به حساب خیلی چیزا تو این شهر به این آقا مربوطه. یه جورایی میشه گفت این شهر به سزان تعلق داره یا سزان به این شهر. خود این مجسمه رو ببینید، اینا اومدن چیزی حدود 2 متر رو اندی کار کردن و روی پایه قرار ندادن. این کف زمین اومده گذاشته شده که در واقع مجسمه زیر 2 متر و نیم در واقع در رابطه با آدم‌های واقعی کار میشه. بالای 2 متر و نیم قهرمان هستن، 3 متر تا 4 متر میشه سمبل یا خدایگونه. این یکی از دلایلی که اینو رو کف گذاشتن که در واقع یک شخصیت واقعیه که ارتباطی با مردم داره و این در واقع بین مردم هست، یک شخصیت واقعیه. دوم اومدن از امپرسیون توی مجسمه استفاده کردن. لکه هایی که روی مجسمه گذاشته شده این نور رو میشکنه و در واقع مجسمه رو از حالت رسمی در آورده و یه خورده به اصطلاح خودمونی تر کار شده. خیلی هم نیومدن، یعنی تاشایی رو که میبینید بر روی با گل که کار میکردن، این تاشا رو خیلی سریع گذاشتن، خیلی سعی کردن از اون حالت استاندارد و رسمی اینو در بیارن. سزان با تابلوی نقاشیش در این شهر که خیلی اتفاقات در رابطه با نقاشی سزان تو این شهر اتفاق افتاده. ما اگه فرصت بشه اون جایی رو که به حساب لوکیشنی که کوه سن ویکتور رو میکشیده میریم نشون میدیم و الان یه چند تا نشونه هم اگه در رابطه با سزان دیدیم کار میکنیم. من یه خورده روی جزئیاتش کار میکنم، یعنی بهتون نشون میدم و توضیح میدم. خب میایم از نزدیک به صورت این آقا نگاه میکنیم، میبینیم که ببینید این لکه هایی رو که گذاشتن، مجسمه رو اول با گل کار میکنن و بعد ازش قالب میگیرن. خش های نامنظمی که زدن میبینید اصلا تمیزکاری نداشته و این تکه هایی رو که روی مجسمه هست در واقع نور رو میشکنه که اولین بار آگوست رودن میاد این کار رو انجام میده. توی مهارت آرتیست توی فیگوراتیو مشخص هست و کاملا مشخصه که تعمدی و با هدف این کارها رو به صورت آزاد انجام داده و سعی کرده اون از حالت رسمی در بیاره. رودن روی پایه‌ای که همکف زمینه، خیلی هم قدش بلند نیست و در واقع سعی کرد این رو. من الان یه بچه با کالسکه زد به من و الان میان کروکی میکشن و چیزه و خلاصه این سزانه. من همینجا ویدیو رو تمام میکنم تا نکشتنم و بقیه ویدیو رو از جای دیگه میگیرم. اینجا این نماد سزان هست که پلاکاش روی زمین هست و به حال سزان به این شهر تعلق داره یا اینکه شهر به این هنرمند تعلق داره. اینجا باز هم میبینیم نشانهای سزان.
خب اینجایی که من هستم به قول فرانسویا بهش میگن ترن د پنت، یعنی همون محل نقاشی خودمون. در واقع لوکیشنیه که از اینجا پل سزان این کوه سن ویکتور، به قول اونا سن ویکتوار، و همون سن ویکتور خودمون از اینجا نقاشی میکرده. پیدا کردن اینجا خیلی فکر کنم راحت نبوده، یعنی گشته تا پیدا کرده و به این آبادی هم نبوده اینجا. اینجا رو بعدها شهرداری اکسان-پروانس تبدیل میکنه به یک موزه سرباز که کارهای خود پل سزان هم یه سری عکس ازش هست. یه چیز جالب در رابطه با حالا این محل و این کوه سن ویکتوار و حالا نقاشیایی که هست، چند سال پیش که میخواستن ایستگاه قطار اکس رو احداث کنن، مردم شهر مخالفت کردن که ایستگاه قطار توی شهر باشه و یکی از دلایلش گفتن که طبیعتی که اینجا وجود داره یه بخشی از میراث فرهنگی ماست و محلی بوده که به حساب الهام بخش پل سزان بوده و به همین خاطر اون فشاری که مردم آوردن برای جلوگیری از احداث ایستگاه قطار این شهر بیرونه، یعنی بین مارسی و اکس هست و این برای من جالب بود، این به حساب حفظ این ارزش فرهنگی و احترامی که برای این نقاش قائل بودن. 3 2 1 این تابلوهایی که اینجا هست در واقع حالا عکس اون تابلوهایی که پل سزان از این نقطه، این کوه سن ویکتور یا همون سن ویکتوار، این که خیلی روش اصرار دارم چون خیلی طول کشید تا یاد گرفتم تلفظش، اینو به حساب اینا رو نقاشی کرده، از این نقطه بوده که اینا رو طراحی کرده که حالا تو فیلم باز دونه دونه هست و توی اینترنت بزنید پل سزان میتونید کاراشو ببینید.